سلام، به تکنورد خوش اومدید. اگه یادتون باشه ویدیوی قبلی رو وایب کدینگ کار کردیم، یعنی ساخت برنامه با گوگل بدون اینکه از هیچ گونه کدنویسی استفاده کنیم. یه سری برنامه رو توش دیدیم، ران کردیم و خروجی گرفتیم. بعضی از دوستان خواسته بودن که یه برنامه رو از اول تا آخر باش بنویسیم و خروجی های مخصوص ویندوز، اندروید و سایر پلتفرم ها رو ازش بگیریم. ترجیحاً دیتابیس هم داشته باشه. من داشتم بهش فکر میکردم که تو این 2-3 روزه گوگل جمینای 3 رو معرفی کرد. به قول خودشون در حد دکترا پیشرفت کرده. تو هر کانورسیشنش حدود 1,000,000 توکن داره، یعنی 750,000 کلمه و از این قبیل امکانات. در کنارش یه آپشن جدید هم گوگل معرفی کرد به اسم آنتی گراویتی که چیزی که ما میخوایم بیشتر آنتی گراویتی است تا جمینای 3. آنتی گراویتی یه دستیار هوشمنده. شما میتونین برین دانلودش کنین، رو سیستمتون نصبش کنین. با استفاده از آنتی گراویتی و خلاقیتی که گوگل به کار برده در استفاده از منابع مختلف، یعنی که در زمان کدنویسی کارها رو مثل هوش مصنوعی مختلف محول کرده. یکی مرورگر رو کنترل میکنه، یکی کدنویسی انجام میده و یکی هم متریال مورد نیاز رو تولید میکنه، عکس، آیکون، دکمه. شخصا خیلی علاقه‌مند شدم که با آنتی گراویتی کار کنم و ببینم که چند مرده علاجه، به قول خودمون ایرانی‌ها. پس شروع کردم به تحقیق و سعی کردم که نصبش کنم، که خیلی هم مشکلات متعددی برای نصب کردن داره، مخصوصا اینکه ما ایران هستیم و ایران همه جوره تحریم. اگه دوست دارین میتونیم با هم بریم و از اول شروع به کار با آنتی گراویتی بکنیم، از اول از شروع نصبش تا انتها، ببینیم آیا میتونیم اپلیکیشن ویندوز و اندروید باش بسازیم یا نه. خب سایتش هست antigravity.google. وارد سایت میشید. خب گزینه دانلود داره، روی دانلود میزنیم. اینجا 3 آپشن مختلف برای دانلود داریم، اونایی که لینوکس استفاده میکنن، اونایی که مک او اس دارن و اونایی که ویندوز استفاده میکنن. ویندوز یا 2 حالت دارن، آرم 64 برای اونایی که رو تبلت هم یا حالا لپتاپ هایی که کمی ضعیفتر هستن و x64 برای اونایی که از سی پی یو اینتل استفاده میکنن. x64 رو دانلود میکنیم. خب من قبلا اینو دانلود کردم. بعد از اینکه دانلودتون تموم شد نصبش میکنید. نصبش هم چند تا نکست پشت همه که چیز خاصی نداره. خب از اونجایی که من خودم قبلا نصبش کردم و نمیخوام دوباره فرآیند نصب رو برم، مراحل رو با اسکرین شات بهتون نشون میدم. چند مرحله است که ولکام هست، ولکام، خوش آمدین. بعد ازتون میخواد که ورک فلوتون رو انتخاب کنین که شما همون استارت فرش رو میزنین. مرحله بعد تمو که نوع رنگ محیط کاریتون رو انتخاب میکنین. در نهایت گزینه How do you want to use the anti-gravity agent هست که چه شکلی، به چه حالتی میخواین ازش استفاده کنین که همون گزینه دیفالتش رو انتخاب کنین. Agent Assistant Development خودش هم گفته recommended هست. مرحله آخر رو هم روی ستینگ دیفالت خودش بذارین که 7 اکستنشن خودش به صورت پیش‌فرض براتون نصب میکنه، کامند لاین براتون میاره. و بعد از این مرحله گوگل ازتون میخواد که لاگین کنین با استفاده از اکانت جیمیلتون. روش که کلیک کنین وارد سایت آنتی گراویتی میشه، صفحه اوتنتیکیشن، و اگر همه چیز درست پیش رفته باشه شما با یه همچین مسیجی روبرو میشید و از اینجاست که مشکل شروع میشه. یعنی چی؟ یعنی توی یک لوپ بی پایان میافتیم که بهتون میگه که شما موفقیت آمیز لاگین کردین، اوتنتیکیشنتون انجام شده، اینجا رو کلیک کنین. بعد از کلیک کردن اپ باید باز شه ولی نمیشه، دوباره براتون میگردونه به مرحله اول، یعنی برمیگردین به اینجا، دوباره عین 6 مرحله رو میرین جلو. لاگین، ساین این، اوتنتیکیشن، تو این صفحه اوکی رو میده و دوباره براتون میگردونه به مرحله اول. به این میگن یه لوپ بی نهایت. حالا چرا این اتفاق میفته؟ دلایل زیادی داره که من یکی همه رو بررسی کردم تا در نهایت تونستم مشکل رو رفع کنم. ببینیم مشکلات چیه. اولیش وی پی ان هست که اگه نباشه گوگل میفهمه ما از ایرانیم و خب
تحریمیم دیگه، اون چیز عادیه، اجازه دسترسی نمیده. مورد بعدی چیه؟ VPN مرورگر بیس نباشد. یعنی چی؟ یعنی VPNی نباشه که فقط مرورگر رو در بر میگیره، باید چیزی باشه که کل سیستم رو تونل کنه. چرا؟ دلیلش اینه که ما 2 تا مرحله داریم. مرحله اول رد شدن از سد گوگل هست که خب انجامش میدیم و از سد گوگل رد میشیم و این مرحله تیک میخوره. ولی مرحله دوم مشکل میخوریم. مرحله دوم دریافت تایید گوگل. تایید گوگل باید از سمت مرورگر ارسال بشه به اپی که داخل سیستم ما هست و اگر کل مسیر تحت اون VPN قرار گرفته نشده باشد، این 2 تا با هم ارتباط برقرار نمی کنن. یعنی مرورگر که حالا کروم نمیتونه وصل بشه به آنتی گراویتی و اپ. در نتیجه ما باید از یک VPN استفاده کنیم که کل مرورگر رو تحت پشتیبانی قرار بده. بعد از اینکه VPN همون اوکی کردیم و کل سیستم رو تونل کرد و تحت پشتیبانی خودش قرار داد، به یه ارور جدید میخوریم و اون ارور اینه که گوگل میگه که شما از ایران هستید و حق استفاده از این نرم افزار رو نداری. خب ما این همه کار کردیم، از کجا فهمید؟ این میشه موزل بعدی که گوگل از کجا متوجه شد که ما از ایران هستیم و به اون دسترسی نداد. من بعد از اینکه کلی این ور اون ور رفتم و سرچ زدم و تحقیق کردم، یک جا یه فکری به سرم خطور کرد که خوشبختانه درست هم از کار در اومد. به نتیجه رسیدم که جیمیل داره میفروشتمون، یه جورایی عامل 2 جانبه بین ما و گوگل. یعنی چی؟ یعنی گوگل وقتی به جیمیل ما رجوع میکنه، اونجا شماره تلفنمون هست، آدرس ممکنه باشه و سابقه جستجوهامون، زبانی که باش جستجو کردیم و خیلی چیزایی دیگه. باید چی کار کنیم؟ خب یکی یکی مرحله به مرحله می نویسم. 1. VPN on. 2. incognito on. توی صفحه پرایوت باشین که نتونه لوکیشنتون رو تشخیص بده. 3. یک اکانت جیمیل جدید بسازیم و هیچ دیتایی وارد داخلش اضافه نکنیم که بفهمه شما از ایرانی. در مرحله 4 با این ایمیل جدید بریم و داخل آنتی گراویتی لاگین کنیم. فقط در این صورت هست که گوگل نمیفهمه شما از ایرانی و بهتون دسترسی میده. در غیر این صورت اجازه ورود به آنتی گراویتی رو بهتون نمیده. خب بریم و وارد آنتی گراویتی بشیم و ببینیم محیطش چه شکلیه. این آیکون آنتی گراویتی هست، پس اجراش میکنم. همونطور که میبینین به راحتی وارد شد. امیدوارم VPN خودم قطع نشده باشد. نه، VPN وصله. وارد شد. محیطش مثل بقیه نرم افزارهای کدینگ شبیه ویژوال استودیو کد میمونه. این سمت راست تصویر اگه نگاه کنی یه پلنینگ داره، یه دونه جمینای 3 پرو های و 4 تا مدل کدنویسی دیگه حالا یا تینکینگ دیگه بهتون میده. سمت چپ هم که تمام چیزای نرمال یک محیط کدنویسی هست، سرچ هست، شیر هست، دیباگ، ران اند دیباگ رو داره، ریموت اکسپلور داره و ریموت اکسپلورر رو داره و اکستنشن که اگر نیاز بوده اکستنشنی نصب کنیم میتونیم از اینجا نصبش کنیم. ما فعلا با اینا کاری نداریم و میخوایم مستقیم بریم و کار برنامه نویسیمون رو اینجا شروع کنیم. این فایل هایی که از قبل باز بودن رو میبندم، خودم داشتم تست میگرفتم که محیط واقعیش رو ببینید. این محیط واقعی. ما 3 تا شورتکی داریم. من سعی میکنم در آسون ترین حالت و مختصرترین حالت اینو براتون توضیح بدم و این هم از قبل بگم که تو مسیر ما با ارورای زیادی برمیخوریم، ولی خوشبختانه خودش همه رو برامون رفت.
اینجا سه حالت داریم: کنترل ای، کنترل ال و کنترل آی. سویچ تو ایجنت منیجر و ادیت کد این لاین که ما با کد بیت منیجرش بیشتر کد بیت ایجنتش بیشتر کار داریم و سویچ تو ایجنت منیجر. کنترل ای رو میزنیم، میریم در حالت ایجنت منیجر. خب اینجا حالت ایجنت منیجر هست. برای اولین بار که میایم ازتون میخواد که یه دونه ورک اسپیس، یه مسیر براش مشخص کنین که بدون دیتاشو کجا ذخیره کنه. من قبلا یکی بهش دادم یه ورک اسپیس، ولی حالا شما میتونید این پایین اوپن ورک اسپیس به اضافه رو بزنین، اوپن نیو رو بزنین. اوپن نیو که بزنین هر جایی از مسیری که خواستین رو انتخاب میکنین و اینجا ادش میکنین. وقتی اد کردین یا اسمش دادین و اد کردین که معمولا اسم همون پوشه رو در نظر میگیره، میتونین بیان اینجا و درخواست کنین که یک اپ رو براتون شروع کنه بنوشتن. مثلا ما یه اپی میخوایم باش بسازیم که هم دیتابیس داشته باشه و همین که زیاد آسون نباشه. من ازش میخوام یه اپ بنویسه که قرارهای کاری رو، قرارها حالا هر مدلش رو برام مرتب کنه با ترتیب اولویت زمانی. یعنی چی؟ یعنی اونه که از همه نزدیکتره رو بالاتر قرار بده و امکان حذف و عد یک قرار جدید رو هم داشته باشه. خب من ازش خواستم یه اپ برامون درست کنه که تاریخ رو بگیره، زمان رو بگیره، به صورت کم نزدیکترین به دورترین سورت کنه و اگر دو تا قرار در یک زمان و یک تاریخ باشن اخطار بده که این دوتا همپوشانی زمانی دارن. ببینیم چی کار میکنه. اول پلنینگش رو میزنیم که پلن کنه برامون، ببینیم چی کار میکنه. و ببینین اینجا شروع کرد، داره پلنینگ رو انجام میده. حالا این زمان بر هست، ولی از اونجایی که دوستان خواسته بودن که کل فرایند رو ببینن من هیچ پاوز یا استوپی نمی کنم این ویدیو رو. اگر حوصلتون سر رفت میتونین بزنین بره جلو. همونطور که میبینین داره مرحله به مرحله پلن میکنه، با خودش فکر میکنه، با خودش حرف میزنه. حالا یه ریویو بنده، بعد ریویو خودش دوباره بررسی میکنه و تو ریویو نهایی که داده، برسیم به نهایی، گفته I have created a plan to build your appointment app. براتون ساختم، پلنش رو آماده کردم، اگر نظری دارین اضافه کنین. یعنی چی؟ یعنی شما میتونی اینجا رو هر کدوم از این چیزهایی که براتون در نظر گرفته یک کامنت بذارین و اون کامنت رو میخونه و اعمال میکنه براتون. مثلا حالا ببینیم چیه. گفته create app using react. با react میخواد بسازه. خب مشکلی با react بودنش نداریم. CSSش هم اوکیه. مین کانتینرش رو، استیت منیجمنت، ایناش همش اوکی هست. خب تایم هم میگیره، دیوریشن هم میگیره. سابمیت باتون رو که میزنیم. خب من اینجا که اینپوت تایم هست مشکلی ندارم باش، ولی توی خروجی میخوام که زمان رو به فارسی هم فارسی هم لاتین بنویسه. اینجا بهش میگم زمان رو. خب من کامنت رو بهش میدم، خودش میگه که یه دونه کامنت داریم. میگیم خیلی هم عالی. میگیم برو پروسید کن، بررسی کن و اون کامنت رو در نظر بگیر و دوباره همه چی رو برای ما از اول پلن کن. دوباره شروع میکنه به انجام کار.
خب اینجاست که شروع میکنه به مجوز خواستن. هر از چنگایی ازتون یه مجوز میخواد که به ترمینال دسترسی پیدا کنه یا به مرورگر دسترسی پیدا کنه و اینجا هم که میبینید یه علامت یه دونه این باکس هست، یعنی اینکه یک کار رو انجام داده و نیاز به اطلاع رسانی به شما داشته. هر باری که این عدد عوض میشه میتونیم بیاین و ببینین که چه اتفاقی افتاده. خب ما برمیگردیم به اون محیط قبلی که داشت کارمون رو برامون انجام میداد. ببینیم به کجا رسید. الان چند مرحله از کار رو پیش برده. خب یک مجوز دیگه باید بهش بدیم و این بالا اگه نگاه کنین یک مرورگر داخل خودش داره که همون کروم هست ولی داخل اینجا بیلت اینه و موقعی که میخواد اپ رو بررسی کنه خودش میره بازش میکنه و اپ رو توش اجرا میکنه. اگه مشکلی داشته باشه اسکرین شات میگیره برمیگرده دوباره از اول. انقدر این کارو میکنه تا اون ایراد رو برطرف کنه. در کنارش اکانتتون هست، مشخصاتتون هست، نحوه قرار دادن این نوار ابزار هست، پایین باشه، بالا باشه، چپ باشه، راست باشه و چیزایی که خودتون به مرور میتونین بیاین و ازش سر در بیارین. چیزی نیست که نیاز به بررسی داخل برنامه داشته باشه. من یکی یکی باید اینا رو اکسپت کنم تا تمام اون نیازهاش رو بهش دسترسی پیدا کنه. اگر فایلی میخواد دانلود کنه، اگر ترمینالی میخواد انجام بده، کانکشنی میخواد بزنه تا به نتیجه نهایی برسیم. همونطوری که میبینید 6 تا وارنینگ داشته، 67 تا ارور و داره همه رو برطرف میکنه. الان داره یو آی رو میسازه. تقریبا میشه بگی که کار تموم شده و به زودی میره برای باز کردن مرورگر و تستش داخل مرورگر. این بالا اگر نگاه کنین تمام فایل هایی رو که داره یکی یکی میسازه همشون اینجا قرار داده. این فایل ها رو داره مینویسه. همه این چیزهایی رو که میسازه اینجا قرار بود. خواست اجازه کرده. مشکل اینجاست که یه دقیقه بدش کنی یه جایی درخواست دسترسی بده وای میسه تا بیاین و اون مجوز رو بهش بدیم. الان لینک رو به اون داد. لینک ارور داره. بهش بگیم که خودت باز کن ببین ارور دارد. خب الان مرورگر رو باز کرد. من کاری نمی کنم، من دستم بالاست. من هیچ کارم. خیلی باحاله. خودش مرورگر رو باز کرد. الان چند ثانیه صبر میکشه. مرحله بعدی دوباره باز کرد. این نوار آبی که دور مرورگر میبینین این نشون میده که داره روی این کار میکنه. و تا زمانی که این نوار آبی دور مرورگر هست اختیار مرورگر دست گراویتیه. من هیچ کاره بیدم. این getting done خودش داره هر کار میکنه داره خودش میکنه. الان یه دونه چیز جدید باز کرد. این دیگه به دردش نمیخوره. اومده جدیدش رو باز کرد. مثلا ارور رو رفع کرده ولی کماکان ارور داره.
حالا دوباره اینو ول میکنه، میره یکی دیگه باز میکنه. الان اینجا تیکینگ اسکرین شات گرفت، برمیگردونه داخل خود آنتی گراویتی، چکش میکنه و ارورش رو پیدا میکنه، میگه که تو CSSش ارور داشته. الان رفت که ارور CSS رو برطرف کنه. ها، ارور رفت شد. الان دوباره شروع میکنه و یک صفحه دیگه باز میکنه. خب مجوز میخواد. الان داره داخل کامند پرامپت یک پکیج رو نصب میکنه. ظاهرا مشکل عدم سازگاری دوتا پکیج با هم باعث این مشکل شده بوده. یکی از بزرگترین معضلات کدنویسی این متدی اینه که شما باید همیشه پکیجایی را که با هم سازگاری دارند رو استفاده کنید و اگه خودم هم بودم یه هفته طول میکشید تا بفهمم چی با چی سازگاره و چی با چی سازگار نیست. ولی خوشبختانه اینجا AI داره سه سوته همین کارا رو انجام میده. خب بعضی وقتا این اتفاق میفته که ایجنت ترمینیتد میشه، یعنی بسته میشه بر اساس ارور. جای نگرانی نداره، شما فقط نیاز هست که این پایین ترای اگین بنویسین و ازش بخواین که از اول تلاش کنه. از اول نمیشه، از اون آخرین جایی که به مشکل خورده مجدد شروع میکنه به بررسی و رفع مشکل یا ادامه کد نویسی. الان رفت برای اینکه لوکال هاست رو باز کنه. یه پنجره جدید باز کرد. الان تو این پنجره بالاخره تونست که صفحه رو بیاره، ولی صفحه کاملا انگلیسیه. الان باید بهش بگم که برادر قرار بود فارسی باشد، چرا انگلیسیه؟ الان میبینین من هیچ کاره بیدم، خودش داره اینا رو پر میکنه، خودش داره مینویسه و خروجی میگیره، تست میکنه، به قول گفتنی تست شده تحویلتون میده. ببینیم چی میگه. زبون بسته هنوز داره آپدیت ها رو انجام میده. خیلی هم عالی. میگه ساختم. بله ساختی. ولی فارسی باشه. خب بهش میگم زبان قرار نبود انگلیسی باشه، قرار اون زبان فارسی باشه، چرا انگلیسی زدی؟ حالا رفت برای اینکه بررسی کنه که ببینه چرا انگلیسی زده. بهش گفتم اصلا دو زبانش کن که هم فارسی داشته باشیم هم انگلیسی. ولی فعلا که داره ترجمه فارسی انجام میده. خب برای اون دوستانی که دوست دارن که خروجی بگیرن به حالا اگزه یا APK، نیاز هست برای هر کدومش یه سری پلاگین ها و یک سری پیش نیازهایی رو دانلود و نصب. ما اول با حالت وب اپ شروع میکنیم، چون وب اپ چیزی هست که شما میتونید توی هاستتون، تو وبسایتتون هاستش کنین و توی تمام سیستم ها فرقی نمیکنه، اندروید، iOS، ویندوز، ازش استفاده. بعدش میریم برای اگزه و در نهایت هم میریم برای اندروید و iOS ببینیم چه اتفاقاتی میفته. برای وب اپ شما نیاز دارید که حتما Node.js رو
روی سیستمتون نصب کنید. جاواهایی که الان داره ساخته میشه جاواهای بیلد نشده است. برای اینکه بیلد بگیرین ازش به node.js نیاز دارین که خیلی راحت میتونین برین از وبسایتش دانلودش کنین و روی سیستمتون نصبش کنین. اجازه بدین ما اول این خروجیمون رو تموم کنیم. این سایت نود رو میرین داخلش. از اینجا گت میزنین. از اینجا دانلود اینستالر یک فایل MSI هست، دانلودش میکنین و نصبش میکنین، چون در ادامه کار ما همه جا به این نیازمند خواهیم شد. نکن اینقدر پنجره باز نکن، دارم حرف میزنم، نمیذاری که این پنجره باز. پس یادتون نره که حتما node.js رو نصب بکنید رو سیستم. خب حالا من ببینم این بچه این همه هی پنجره باز کرد و بس، الان که خودش داره تست میکنه و هر دوتا زبان هم آورده، فارسی انگلیسی. اپاینمنت داره میزنه، قرار رو اضافه میکنه. خب تموم شد. اجازه میدیم ما یه تست بگیریم؟ نه هنوز داره کار میکنه. ببینیم اگه کارش تموم شده. رندرینگش هنوز تمام نشده، داره بررسی خودش رو بررسی میکنه که ببینه که درست کار انجام داده یا نه. ظاهرا تموم شد. بریم ببینیم که این مدیریت قرارداد شمسی میلادی، مثلا جلسه با تیم تکنور، تاریخ میزنیم که حالا امروز 21 ما تاریخ میزنیم 28 ساعت 12 ظهر، ثبت قرار. خب 7 آذر ساعت 12 ظهر میلادی. بریم و خروجی بگیریم ازش. برای خروجی گرفتن باید چی کار بکنیم؟ حالا یک سوال اساسی است. چه شکلی میشه از این خروجی گرفت؟ از اینجا نمیتونیم خروجی بگیریم. پس از کجا باید خروجی بگیریم؟ اولا که میتونین از خودش بخواین دستورات مربوط به گرفتن خروجی رو بهتون بده. بهش میگین که دستورات مربوط به گرفتن خروجی وب اپ رو بذار تو گوشه. خب این الان دستوراتی که مورد نیاز هستی که خروجی وب اپ بگیرین و براتون میذاره داخل همون گوشه ای که اپ رو براتون ساخته. حالا کمی دوستمون سرگرم بازی کردنه. خب یه فایل دارید بله گذاشته شد. همین که بعد از یه مدتی که از این قضیه استفاده کنین خودتون دستورات رو حفظ میشین دیگه، نیاز نیست هر بار براتون بنویسه. چند خط دستور روش نیست. خب ظاهرا الان خودش داره ران میکنه. بله خودش ران کرد اینا رو. ازش خواستم که وب اپ رو دستورات بیلدش رو بهم بده، خودش رفت و بیلد رو گرفت، ذهن ما رو هم خوند. ببینیم که میگه که دستورات رو رفتم برات انجام دادم، یه بارم تست گرفتم که ببینم خروجی میده نمیده، مشکل داره نداره، و همش هم داخل پوشه اپ، پوشه DIST ساخته شده، میتونی بری ببینی. حالا بریم ببینیم چی میگه. خب این الان میایم داخل پوشه اپ، اپاینتمنت اپ DIST، و بله یه فایل برامون گذاشته که این فایل رو
من یه دونه سرور لوکال دارم میندازم داخلش و اجرا شد. هیچ مشکلی هم نداره. یه قرار ملاقات هم بهش میدیم، همینجوری تست. تاریخ هم همینجوری یه چیزی میدیم، ساعت هم بهش میدیم و ثبت رو میزنیم. خب ذخیره شد. فارسی انگلیسیش رو امتحان میکنیم، مشکلی نداره. میبندیمش، دوباره میندازیمش این تو و میبینین که تو دیتابیسش ذخیره کرده و این از قبل هست. پس دیتابیس کار میکنه. حالا میریم برای اینکه دستورات چی بود. یا ریتمی براتون گذاشته که همه رو نوشته که این اپ با ریاکت ساخته شده برای اینکه بتونین ازش خروجی بگیریم با npm install رو ران کنین، بعدش هم ران dev رو بزنین، بعد ران بیلد رو بزنین، بعدم که پریویو. حالا بریم به نسخه ویندوزش رو بسازیم. برای نسخه ویندوزش باید یک کوچولو بیشتر از این زحمت بکشیم و اون هم این هست که باید یه سری پیش نیازهایی رو براش نصب کنه که الکترون هست که من وقتی زدم بار اول رفت و الکترون رو نصب کرد، ولی برای شما وقتی میزنید برای بار اول احتمال زیاد میره و احتمالا نه که قطعا باید بره و نصبش کنه. حالا من بهش میگم که میخوام خروجی ویندوز بگیرم، برام انجامش بده، دستوراتش اجرا کن. و همین راحتی الان میره و دستورات گرفتن خروجی ویندوز رو با استفاده از پکیج الکترون، این که من که نه خودش قبلا نصب کرده، بیلد میگیره و خروجی رو به من میده. باز دوباره شروع کرد الکترون نصب کردن. اگه الان بهش بگم قبلا اینا رو نصب کردی متوجه میشه یا یه حماقت را هر بار میخواد انجام بده. آقا قبلا نصب کردی، بی خیال. خب بالاخره متوجه شد که الکترون از قبل نصب بوده و نیاز نیست دوباره برای نصبش کنه. الان البته خب برای اون دست دوستانی که الکترون رو نصب ندارن تجربه مفیدیه، چون داره الکترون نصب میکنه. شما وقتی بخواید برای بار اول خروجی ویندوز اپ بگیرین، همین ناشه همین کاسته، یعنی تا الکترون نصب نکنه و اون وابستگیاشو تا آخر نگیره نمیتونیم بریم مرحله بعد. هم ظاهرا رد شد خوشبختانه. ببینیم که داخل پرفورمنس اون چه خبره. دانلود داریم، دانلود سنگین هم داریم. معلوم نیست چی رو داره دانلود میکنه ولی یه چیزایی رو داره دانلود میکنه. ظاهرا یه اتفاقاتی داره میافته. الان رفت ترمینال رو باز کنه. خب که بره ترمینال رو باز کنه جای امیدواریه که برای کارهای انجام میده. npm install run بیلد رو ران کرد. اینجا اگه دقت کنید نوشته run electron build، یعنی داره خروجی اگزه میگیره ازش. اما اگر بیایم اینجا appointment electron هنوز خبری نیست. چه عجب رفت رو جنریتینگ. الان بیلد پروسس رو داره مانیتورینگ میکنه. به احتمال زیاد چون هر باری که ما میخوایم یه اپ بسازیم این میره همه اینا رو دانلود میکنه. اگر این پوشه رو
دفعه بعدی که خواستین اپتون رو بسازین، نود ماژول رو ببرین و توی اپ جدید پیستش کنین، دیگه این همه وقت ازتون نمیگیره که همه اینا رو بره دوباره از اول دانلود کنه. ببینید چقدر فایل رفته دانلود کرده. علت این هم که اینقدر داره طولش میده همینه، چون برای هر اپ به صورت جداگانه میره اینا رو دانلود میکنه. متاسفانه پر اپ این کاراش انجام میده و اینجوری نیست که یه جا تو خودش نگه داره و هر باری که میخواد یه اپ رو بسازه رجوع کنه و از همونا استفاده کنه. برای هر اپ جداگانه همه ماژولا رو دانلود میکنه. رفت که یه کارهای انجام بده و ورک اسپیس رو چک کنه. آوتپوتش رو داره دیگه چک میکنه. رفت برای آوتپوت، تقریبا تموم شد. تقریبا میگم چون بعضی از قسمتاش هنوز under constructionه، ولی دیگه تقریبا تموم شد و این برم پوشش اومد. فقط مونده که فایل زیپش رو بسازه. یاملش رو ساخت برام. الان یه فایل زیپ هم اینجا اضافه میکنه و بعدش هم یه فایل نصبی. بعد میریم فایل نصب میکنیم و نتیجه رو میبینیم. خب مرحله بعد رو هم انجام داد. خودش معتقده که کار رو انجام داده، ولی هنوز فایل نهایی اون نداده. ببینیم که آیا سیستم در حال پروسس کردن هست. بله، سیستم هنوز در حال دانلود کردن و پروسس کردن. تا این دانلود و پروسس تموم نشه نتیجه نهایی حاصل نمیگردد، چون بعد از اینکه یامل ساخته میشه یه سری پکیج دیگه باید دانلود بشه که بتونن اینو تبدیل کنن به فایل اجرایی. خب فایل زیپمونم اومد و به زودی فایل نصبیمونم میاد. ببینید که داره به حجمش اضافه میشه و این هم از فایل نصبی نهایی ما که آماده شد. اجراش میکنیم. خب به همین راحتی یه فایل ستاپ نصب میشه. لوکیشن اوکی، اشکال نداره. انگلیسی، فارسی، جلسه، حالا هرچی، تاریخ، زمان، ثبت و میبندیمش. دوباره اجرا میکنیم. تاریخ، زمان، ثبت و به همین راحتی. بریم ببینیم که میتونیم پیک هاش هم بسازیم یا نه. هرچند که خیلی زمان زیادی برده تا این لحظه و خود من هم خسته شدم. ازش پرسیدم که میتونه ورژن اندرویدش رو بسازه. منتظرم ببینم چه جوابی بهم میده. خب ظاهرا میتونه بسازه. گفته I have updated the plan to include Android support using Capcator. Please note that while I can set up the project, you will need Android Studio installed on your computer. To generate the final APK file, please review the plan. Okay then. از اونجایی که نیاز به نصب اندروید استودیو هست و بنده اندروید استودیو رو نصب ندارم در حال حاضر، این برنامه رو امروز اینجا تموم میکنیم و اگر خواستیم که ادامهش رو بریم
لطفا تو کامنت ها بهم بگین. ممنون که تکنورد رو دنبال میکنین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و از کانال خودتون حمایت کنین. بدرود.